با عرض سلام به همه دوستان عزیزم، من فلور هستم. امروز میخوام براتون یه سوپ فوق‌العاده خوشمزه که ارزش غذایی خیلی خوبم داره، سوپ عدس درست کنم. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این سوپ خیلی خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. با امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.